أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمدین به چینل عزیز دلنواز هزاره و در برنامه آغاز نو خوش آمدین. کسایی که سابسکرایب نکرده میتونید سابسکرایب کنین. دوستا امروز موضوع از ماست عاشقی و این موضوع بسیار مهم است، چون که اولاد از ما و شما بسیار از این مرضی زیادتر آوشته است و تمامش و شرونشی از بله درس خواندو و ذمه‌داری زندگیش پس شده بله هزی رفته که نه عمرشی دزو عمر است و نه وقتی عشق و عشقیش است، لیکن جوانای از ما و شما بله هزی چیز زیادتر و شرونشی است. خب موریم گپ نزنیم که چرا و مختلف آدمای کلان که در دنیا تیر شده، یک از او آدمای کلان بسیار بهترین گپ مگه او قوم که جوانایش در کلاس اشتم، نوم، دهم، یازدهم، دوازدهم مگه ما عاشق شدم، او قوم ضرورت تعلیم نداره بلکه ضرورت تربیت داره. یعنی از گپی از اون مرد که مویر مفهمی که اگر جوانای از ما و شما دزی عمر ریزگی مگه ما عاشق فلانی هستم یا از ما از فلانی خوشم میه، معنیش ای است که تربیت از ما و شما بسیار کمزور است و ما اولاد خورا تربیت صحیح ندیده. پس کوشش کنین اولادای خورا صحیح تربیت بدین تا که در معاشره یک صحیح آدم شما تاول کده بهتنه. نگفتنم نه که تربیت دو نفر میده، یک است والدین مادر پدر و دویم است استادا که در مابین مختلف اداره معاشره کار مونه، چای و اداره درس قرآن باشه یا اداره اسکول باشه، سنتر باشه یا هر کورس دیگه باشه. استادا هم دزی حصه تربیت بسیار اهم کردار ادا مونه. پس جوانا را سرشر خلاص کنین و شرونش را بلی خاندویش بینین، از ذمه‌داریایش آگاه کنین تا که اولادای از ما و شما دیران نره. تا برنامه آینده خداحافظ. وقتم خود